مناجات هفته. من از شنبه خودم رو دوست خواهم داشت و با این جسم و روحم مهربانی ها خواهم کرد. و از یک شنبه با مردم قرار تازه خواهم داشت. همیشه لبخند بر لب خواهم داشت. تبسم به دیده خواهم داد و دستانی که می بخشد. دوشنبه با خدا من عهدی بندم. برایش بنده‌ای باشم همونطوری که آن می خواهد. سه‌شنبه مهربانی هدیه خواهم کرد و می بخشم تمام آن کسانی را که من را سخت آزردند. و در چهارشنبه این هفته یه زیبا که می آید خدا را بر تمام داشته هایش شکر خواهم گفت. و در پنجشنبه از دنیا و هر چیزی که دارم شاد خواهم شد. با رضایت زنده خواهم بود. با سخاوت مهر خواهم داد. با سعادت بهره خواهم بود. اما میرسم به جمعه. در جمعه دیگر بنده نیستم و خدا خواهم شد. پر از عشق و آرامش خواهم